یه موضوعی که شبه علم یا خرافات مدرن الان داره خیلی زیاد استفاده میکنه بحث کوانتومه. اینکه خود این کلمه یه مقدار عجیب و ناآشناست و اینکه خیلی از آدما نمیدونن کوانتوم دقیقاً چیه باعث شده که بعضیا از این کلمه سوء استفاده کنن. پس خیلی واجبه که دقیق و کامل بدونیم کوانتوم یعنی چی، اصلا از کجا سر و کلش پیدا شده، حرفش چیه. هدف اصلی این ویدیو ریشه های به وجود اومدن مکانیک کوانتومه که یکی از جالبترین داستانهای تاریخ علمه. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک هست که توسط آقای جواد مخبری تو جنوب کالیفرنیا تأسیس شده. زمینه فعالیتش ابزارهای دقیق اندازه‌گیری و سنسورهای پیشرفته و رباتیک و اینجور موارده. این شرکت تو پروژه‌های بزرگ ناسا مثل شاتل فضایی دیسکاوری، مریخ‌نورد کیوریاسیتی و پروژه‌های پیچیده مهندسی پزشکی مشارکت داشته. برای آشنایی بیشتر با تکنولوژی‌های پیشرفته فیوتک میتونید از لینک سایتشون که تو بخش توضیحات همین ویدیو گذاشتم استفاده کنید. سال 1814 یه عینک‌ساز آلمانی به نام جوزف فرانهوفر یه منشور شیشه‌ای خیلی کارآمد ساخت برای آزمایشات مربوط به شکست نور. منشور همونطور که میدونید خاصیتش اینه که وقتی نور از یه طرف واردش میشه از اون طرف تجزیه میشه به رنگای مختلف که بهش میگن طیف. وقتی که فرانهوفر با این منشور دقیق خودش نور خورشید رو تجزیه کرد دید برخلاف چیزی که قبلا تصور میشد پیوسته نیست. یه سری خطوط تاریک لابلای این رنگا دیده میشن که هیچکس نمیدونست چی ان. تو همین زمانا دانشمندان متوجه یه موضوع عجیب دیگه هم شده بودن. وقتی که عناصر مختلف رو به صورت گاز یا بخار در میاریم و بعدش مثلا با الکتریسیته بهشون انرژی میدیم، یعنی برانگیخته‌شون میکنیم، از خودشون نور منتشر میکنن. همین الان هم نمونه هاشو میتونید ببینید. مثلا لامپ‌های مهتابی داخلشون بخار جیوه است. دانشمندان فهمیده بودن که وقتی نور هر عنصری رو با منشور تجزیه میکنیم یه سری خطوط نورانی ظاهر میشن که تو پس زمینه سیاه قرار گرفتن. یعنی دقیقاً برعکس چیزی بود که در مورد نور خورشید دیده میشد. اونجا خطوط سیاه تو پس زمینه رنگ بودن، اما اینجا خطوط رنگ تو پس زمینه سیاه که بهشون میگن خطوط طیف یا طیف خطی. بررسی‌های بیشتر نشون داد هر عنصری طیف خطی مخصوص خودشو داره. یه چیزی مثل اثر انگشت. کم کم مشخص شد عناصری که برانگیخته میشن یه مجموعه‌ای از نورهایی با فرکانس‌های مختلف منتشر میکنن که چشمای ما هر فرکانسی رو به یه رنگی میبینه. اون خطوط سیاه داخل طیف خورشیدم ریشش همین بود. هر عنصری همون خطوط رنگی که تو حالت برانگیخته منتشر میکنه دقیقاً همونا رو میتونه جذب کنه. پس عناصر مختلفی که تو اتمسفر خورشید وجود دارن هر کدومشون یه فرکانسای مشخصی از نور خورشید رو جذب میکنن. در نتیجه اون فرکانسا دیگه تو نور خورشید وجود ندارن. برای همین وقتی نورش رو تجزیه میکنیم به جای اون فرکانسایی که جذب شدن خطوط سیاه میبینیم. همین روش به ما کمک میکنه که با تجزیه تحلیل نوری که از ستاره ها و سیارات دریافت میکنیم بتونیم تشخیص بدیم که چه عناصری تو اتمسفرشون وجود داره. خب پس به طور خلاصه تا اینجا فهمیده بودیم که هر عنصری یه سری فرکانسای خاصی برای خودش داره که فقط همونا رو میتونه منتشر کنه و فقط همونا رو میتونه جذب کنه. اما هنوز هیچ کس نمیدونست که دلیل این موضوع چیه. فقط میدونستیم که اینجوری کار میکنه. تعجبی هم نداشت. به هر حال اون موقع شناخت ما از اتم خیلی ناچیز بود. تازه چند دهه بعدش مدل اتمی تامسون ارائه شد که فکر میکرد اتم شبیه یک کیک کشمشیه که کشمشا الکتروناشن، خود کیک هم اون بار مثبت اتمه. تو نظریه نسبیت دیدیم که یکی از عوامل اصلی که باعث تولد این نظریه شد بحث ثابت بودن سرعت نور بود. تو مکانیک کوانتوم هم چیزی که باعث تولدش شد تابش جسم سیاه بود. فیزیکدانا وقتی که مشغول بررسی خطوط طیفی بودن
متوجه شدن که اگه از یه نوع جسمی به نام جسم سیاه استفاده کنن کارشون راحت تر میشه. اجسام معمولی وقتی که بهشون نور تابیده میشه یه بخشیشو جذب میکنن، یه بخشیشو بازتاب میکنن، یه مقداریش هم از خودشون رد میکنن که بستگی داره به شکل و جنس و این چیزا. اما جسم سیاه جسمیه که تمام نوری که بهش تابیده میشه رو جذب میکنه. هیچیش بازتاب نمیشه یا رد نمیشه. تو محیط اطرافمون چیزی پیدا نمیکنیم که یه همچین ویژگی داشته باشه. برای همین یه محفظه بسته ساختن که رو بدنش یه سوراخ خیلی کوچیک وجود داشت. این سوراخ با یه تقریب خیلی خوبی میتونست نقش جسم سیاه رو بازی کنه. چون نوری که واردش میشه دائما داخل این محفظه بازتاب میشه تا اینکه در نهایت جذب میشه. در نتیجه دمای این سطح داخلی بالا میره. برای همین شروع میکنه به تابش پرتوهای الکترومغناطیس. به پرتوهایی که از این سوراخ خارج میشن میگن تابش جسم سیاه. آزمایشات نشون میداد که این تابش میتونه شامل تمام فرکانس‌ها باشه، از فروسرخ گرفته تا فرابنفش. بعدش دانشمندا با استفاده از قوانینی که تا اون موقع به دست آورده بودن فرمولایی معرفی کردن برای توصیف این تابش جسم سیاه. این فرمولا نشون میداد که بین شدت تابش با فرکانس تابش یه ارتباطی وجود داره. هرچی میریم به سمت فرکانس‌های بالاتر یا پر انرژی تر، شدت تابش جسم سیاه باید بیشتر بشه. طوری که برای فرکانس‌های خیلی بالا مثل فرابنفش باید شدت تابش جسم سیاه خیلی زیاد بشه، بره به سمت بی‌نهایت. اما چیزی که تو واقعیت دیده میشد خیلی فرق داشت. تو این نمودار این خطی که بالا رفته نتیجه فرمولا رو نشون میده، اما این یکی که اول رفته بالا بعد دوباره اومده پایین از اندازه‌گیری‌های واقعی به دست اومده. پس در مورد فرکانس‌های بالا مثل فرابنفش یه اختلاف بزرگی بین فرمولای فیزیک کلاسیک با واقعیت پیش اومده بود که معروف شد به فاجعه فرابنفش. دانشمندای زیادی دنبال راه حل این مشکل بودن تا ببینن فرمولایی که تا حالا به دست آوردیم باید کلاً دور بریزیم یا اینکه یه جوری اصلاحشون کنیم. بهترین توضیح سال 1900 از طرف ماکس پلانک ارائه شد. پلانک با تحقیق و بررسی زیاد متوجه شد که تنها راهی که باهاش میشه فاجعه فرابنفش رو حل کرد اینه که انتقال انرژی بین اتم‌ها پیوسته نباشه. یعنی اتم‌ها نمیتونن هر مقدار دلخواهی از انرژی رو جذب کنن یا هر مقدار دلخواهی رو منتشر کنن، بلکه این انرژی ها فقط میتونه تو بسته هایی با اندازه های مشخص جابجا بشه. به هر کدوم از این بسته های انرژی یک کوانتوم از انرژی گفته میشه. کوانتوم یک کلمه لاتینه به معنی مقدار. برای اینکه بهتر درکش کنیم یه مثال میزنم. بار الکتریکی کمترین مقداری که میتونه داشته باشه به اندازه بار یه دونه الکترونه. پس بار الکتریکی یه مقدار کوانتومیه که کوانتومش میشه بار الکتریکی یه دونه الکترون. اینجور کمیتایی که کوانتومی هستن مقدارشون فقط میتونه یه ضریبی از همون کمترین مقدار باشه. مثلا هیچ جسمی وجود نداره که بار الکتریکیش به اندازه 2.5 الکترون باشه. یا باید 2 باشه یا 3. همونطور که شما وقتی که دارید از پله بالا میرید نمیتونید یه جایی بین پله دوم و سوم بایستید. پس این ایده عجیب و ناشناخته ماکس پلانک نقطه تولد مکانیک کوانتوم بود. خیلی‌ها با این ایده مخالف بودن، چون تو بعضی موارد با فیزیک نیوتنی که تا اون موقع حسابی رشد کرده بود جور در نمی اومد. اما مسئله این بود که بهترین ایده‌ای بود که میتونست مشکل تابش جسم سیاه رو حل کنه. مشکل بعدی که با ایده کوانتوم حل شد اثر فوتوالکتریک بود. دانشمندا فهمیده بودن که وقتی نور یا بقیه امواج الکترومغناطیسی به سطح یه فلز تابیده میشه باعث میشه بعضی از الکتروناش از اتم‌ها جدا بشن. سال 1902 فیلیپ لنارد با تحقیقاتی که انجام داد به این نتیجه رسید که ضعیف یا قوی بودن این نور هیچ اهمیتی نداره. تنها چیزی که مهمه فرکانس نوره. شدت نور یعنی تعداد فوتون‌ها
اما فرکانس نور یعنی انرژی فوتون ها. اگه فرکانس نور از یه مقدار مشخصی کمتر باشه، الکترون‌ها جدا نمیشن. این قضیه هم با فیزیک کلاسیک یا نیوتنی قابل توجیه نبود. چون تو فیزیک کلاسیک انرژی امواج نور بستگی به شدت نور داشت، نه فرکانسش. پس نور شدیدتر باید میتونست الکترون‌های بیشتری رو جدا کنه، در صورتی که تو واقعیت این اتفاق نمیافتاد. گره کار به دست اینشتین باز شد. سال 1905 اینشتین یه مقاله‌ای منتشر کرد که برای توضیح اثر فوتوالکتریک از ایده کوانتوم استفاده کرد. ماکس پلانک این ایده رو در مورد اتم‌ها به کار برد، اما اینشتین برای نور ازش استفاده کرد. حرفش این بود که نور برخلاف چیزی که در مورد امواج کلاسیک تصور میشه، انرژی رو به صورت پیوسته نمیده به اتم‌ها، بلکه به صورت بسته‌هایی میده که بعداً معروف شدن به فوتون. اینجوری مشکل اثر فوتوالکتریک حل شد. به این صورت که هر نوری که فرکانس بالاتری داشته باشه، بسته‌های انرژی بزرگتری داره که وقتی میده به الکترون‌ها میتونن از اتم جدا بشن. اما نوری که بسته‌هاش کوچیک‌تر باشن، یعنی در واقع فرکانسش پایین باشه، قدرت انجام این کارو نداره. اتم‌ها همچنان به صورت مدل تامسون شناخته می‌شدن تا اینکه چند سال بعد، یعنی 1909، ارنست رادرفورد با آزمایشاتی که انجام داد ثابت کرد که این مدل اشتباهه. مدلی که به جاش ارائه کرد معروف به مدل سیاره‌ای. این مدل با اینکه قدم بزرگی رو به جلو بود، اما یه مشکل اساسی داشت. الکترونی که دور هسته میچرخه داره یه حرکت شتابدار انجام میده. طبق قوانینی که مکسول قبلا کشف کرده بود، هر بار الکتریکی که حرکت شتابدار داشته باشه، پرتوهای الکترومغناطیس منتشر میکنه. برای همین تو این مدل الکترون دائما انرژی از دست میده تا اینکه در نهایت سقوط میکنه رو هسته. پس در واقع یه همچین اتمی نمیتونه پایدار باشه. سال 1913 نیلز بور تغییراتی تو مدل سیاره‌ای ایجاد کرد تا مشکلش برطرف بشه. به این صورت که الکترونایی که دور هسته میچرخن فقط میتونن انرژی‌های مشخصی داشته باشن، نه هر مقداری. هرچقدر مدارشون به هسته نزدیکتر باشه، انرژیشون کمتره، اما هرچقدر دورتر باشن، انرژی بیشتری دارن. این سطوح انرژی به صورت پیوسته تغییر نمی‌کنن، به صورت پله‌ای تغییر می‌کنن. الکترون نمیتونه بین دو تا سطح انرژی یا دو تا مدار قرار بگیره. پس در واقع انرژی الکترون کوانتومیه. وقتی الکترون میخواد از یه سطح به سطح بالاتر بره، باید یه بسته انرژی دریافت کنه که مقدارش دقیقاً اندازه اختلاف انرژی این دو تا سطح باشه. برعکس، هر وقت از یه سطح به سطح پایین‌تر میره، یه بسته انرژی از خودش منتشر میکنه که مقدارش دقیقاً به اندازه اختلاف انرژی این دو تا سطحه. این اصلاحی که بور تو مدل رادرفورد ایجاد کرد باعث شد مشکل ناپایدار بودن اتم حل بشه. اما یه کمک بزرگ دیگه هم کرد. تو بحث خطوط طیفی عناصر مختلف در نهایت فهمیدیم که هر عنصری خطوط مخصوص خودشو داره. یعنی فقط یه سری از فرکانس‌ها رو جذب یا منتشر میکنه. ولی هنوز نفهمیده بودیم که دقیقاً چرا اینجوریه. دلیل این موضوع همین سطوح انرژی الکترونا بود. این شکل رو در نظر بگیرید. هر کدوم از این 6 تا یکی از مدارای الکترونه. شماره 1 کمترین انرژی رو داره، شماره 6 بیشترین انرژی. وقتی که الکترون از سطح 2 با انرژی بالاتر میره به سطح 1 با انرژی کمتر، یه بسته انرژی یا فوتون از خودش منتشر میکنه که دقیقاً به اندازه اختلاف انرژی سطح 1 و 2. مقدار این انرژی کمه. در نتیجه فوتونی که منتشر میشه انرژی کمی داره. تو محدوده فرکانسی نور قرمزه. یا مثلا وقتی از سطح 6 میره به سطح 2 انرژی خیلی بیشتری از دست میده. برای همین نوری که منتشر میکنه بنفشه، چون فرکانس یا انرژی بالاتری داره. حالا دلیل این که این خطوط طیفی هر عنصری مثل اثر انگشت مخصوص خودشه اینه که هر عنصری تعداد الکترونای خودشو داره که تو مدارایی با انرژی‌های مختلف قرار گرفتن.
از طرفی هم هر عنصری تعداد بار مثبت هستش یعنی پروتوناش با بقیه فرق میکنه. پس در نهایت انرژی هایی که برای تغییر سطح الکترونا نیازه تو هر عنصری با عناصر دیگه فرق داره. پس کوانتوم کمکمون کرد تا دوباره کلی جلوتر بریم، اما هنوزم مشکلات زیادی وجود داشت. یکیش این بود که مدل بور فقط برای اتم ساده هیدروژن که یه دونه الکترون داره جواب میداد. برای اتم‌های پیچیده‌تر کار نمی‌کرد. چون وقتی تعداد الکترون‌ها بیشتر میشد، خود این الکترون‌ها هم رو همدیگه تأثیر میذاشتن که این باعث میشد توضیح رفتارشون خیلی پیچیده‌تر بشه. سال 1925 ورنر هایزنبرگ با بررسی‌هایی که انجام داد به این نتیجه رسید که این مدل‌های سیاره‌ای ایرادای زیادی داره. برای اینکه بتونه نظریاتش رو به زبان ریاضی بیان کنه، از ماتریس‌ها استفاده کرد. بعدش هم اصل معروف عدم قطعیت رو مطرح کرد که خلاصه حرفش این بود که بعضی از خواص الکترون که با هم مرتبطن مثل مکان و سرعت نمیتونن هر دوشون با هم به صورت دقیق اندازه‌گیری بشن. مثلا هرچی دقت اندازه‌گیری سرعت یه الکترون بیشتر بشه، دقت اندازه‌گیری موقعیت مکانیش کمتر میشه. هایزنبرگ یکی از بزرگترین مغزای مکانیک کوانتوم مدرن محسوب میشه. اما تقریباً همزمان با اون اروین شرودینگر همین کارا رو به شکل دیگه‌ای انجام داد که فهمیدنش تا حدودی ساده تر بود. به جای ماتریس از موج استفاده کرد. نظرش این بود که الکترون یه ذره نقطه‌ای نیست که بتونیم بگیم تو هر لحظه تو چه مکانی قرار گرفته، بلکه در واقع ماهیت موجی داره. ما فقط میتونیم از احتمال وجودش تو هر نقطه صحبت کنیم. مثلا تو این شکل یه مولکول آب میبینید. این نقاط قرمز رنگ هر کدومشون یه دونه الکترون نیستن، بلکه احتمال حضور الکترون‌ها تو نقاط مختلف اطراف مولکول آب رو نشون میدن. اون جاهایی که تراکم این نقطه ها بیشتره، یعنی احتمال حضور الکترون‌ها تو اون نقاط بالاتره. آخرین مسئله هم این که مواردی مثل اصل عدم قطعیت، تابع موج، درهم‌تنیدگی، گرانش کوانتومی یا خیلی چیزهای دیگه که جزو بخشای مهم مکانیک کوانتوم هستن، هر کدومشون باید توی یه ویدیوی جدا مخصوص خودشون بررسی بشن. امروز فقط خواستیم ریشه های به وجود اومدن دانش کوانتوم رو بدونیم. پس خلاصه این ویدیو این شد که فیزیک مدرن ما یه شاخه یا ستون اصلی داره به نام مکانیک کوانتوم. کارش توضیح اتفاقاتیه که تو اندازه‌های خیلی کوچیک میفته، مثل اتم‌ها یا ذره‌های داخل اتم یا ذرات خیلی ریزی مثل فوتون. تو این اندازه‌ها بعضی وقتا اتفاقات عجیبی میفته که هیچ شباهتی با دنیای اجسام بزرگ نداره. مکانیک کوانتوم با این اندازه‌های خیلی خیلی کوچیک کار داره، نه اجسامی تو اندازه‌های من و شما. بازم تو ویدیوهای آینده بخشای مختلفش رو به صورت جداگانه با هم بررسی می‌کنیم. لطفاً نظر یادتون نره.